سلام، خیلی خوش اومدید به خانواده لذت خیاطی. این بار میخوایم در مورد فشن شوی تونی وارد که 1 ماه پیش برگزار شد صحبت بکنیم، ببینیم که چه مدلایی رو آورده و ما چه برداشتی در موردش داریم. بزن بریم برای ادامه ویدیو. ناصر مقدمجو. فیلم این فشن شو رو که من داشتم نگاه میکردم با این مدل شروع شد. قطعا اولین مدلی که وارد فشن شو میشه بهترینه، شاخترینه، یعنی میخواد قدرت نمایی بکنه و در همون بسم اللهی که گفت چشم همه رو به خودش جلب بکنه. حالا چشم ما قراره اینجا چی رو ببینه؟ قراره طراحی رو ببینه، قراره قدرت اجرایی رو ببینه، یا متریالی که داره استفاده میشه، یا علم طراحی لباس یا اجرا رو داره به رخ بقیه میکشه. این طرحی که من توی بالاتنه دارم نگاه میکنم بعید میدونم از فنر استفاده شده باشه. فنر مثل فنرهای ژله‌ای که بیان رنگش کنن یا روکش بکنن و بیان اینجوری شبکه شبکه کنن. من احتمال خیلی زیاد میدم که این از پرینتر سه‌بعدی استفاده شده، دستگاهی که اصلا ما فکر نمی کنم حالا بتونیم تو ایران اینا از نزدیک ببینیم. تحت اختیار یک سری برندهای خاص هستش و علم و دانشش رو به کسی منتقل نمی کنن. چرا؟ چون میخوان همیشه اولین نفر باشن. فقط تو رو خدا اینجور عکسو برای من نفرستیم بگین آی مقدم تو رو خدا آموزششو بذارا، الگوی بالا تنه و پایین تنهشو. خب این اصلا امکان پذیر نیستش، تو سابقهشو داشتیم قبلا. مدل بعدی رو که من دارم نگاه میکنم، خب ببین علاوه زیر ساخت بخوایم صحبت بکنیم، یه باکس ساده داره یعنی زیرساز باکس داره و دامنش هم که دامن ماهیه، ولی موضوع اصلی اون هارمونی و اون ظریفکاری کار دستیه که روش انجام شده که اینجور کارا رو شما حتما پیگیری بکنید در فضای مجازی و اینترنت. میبینید که تیمی دارن کار میکنن، یعنی کار یک نفر نیستش. همکار عزیزی که داخل ایرانی و میای این عکس‌ها رو می‌بینی میگه ای کاش من هم بتونم بدوزم. بله، ای کاش شما هم بتونی بدوزی و حتما یه روزی به اونجا خواهی رسید، به شرط اینکه تیم سازی کرده باشی، چون اینجور کار یک نفر نیستش. لباس بعدی کاملا قابل اجراست داخل ایران. من فکر میکنم یه همچین لباسی رو شما داخل ایران اگر اجرا بکنی که میتونی اجرا بکنی، چیز خیلی خاصی توش نداره، هم متریالش هست هم مهارت اجراییش هست. مهمتر از اون مشتری اینجور لباس ها داخل ایران هستش، خیلی زیاد نیست ولی میتونید برای قدرت نمایی کردن و کسب درآمد ازش استفاده بکنید. بالاتنه که یه باکس و مولاژ کرده، دراپ زده روی کمر، دامنش هم که یه دامن نیم کلوش کمر پیله داره. قسمت سرشانه بازی با پارچه کرده، گل درست کرده. ترکی گفتم آقا ببخشید، من گل و کلا لهجه دارم دیگه، شما بزرگ مثل گوری و گلدون و گل. یه رنگ هم ترکه، خب خیلی هم خوبه، لذت ببرید. خدمتتون عرض کنم که اجراش کار سختی نیست، مخصوصا بالاتنش الگویی هم نیست، کاملا مولاژه. شما یک طرف که سرشانه پره گل درست میکنی، با بازی با پارچه رو آهار میدی برای اینکه بتونی اون پیچش های گپه سرشونه رو درست بکنید. میتونید از فنرهایی مثل نخ ماهیگیری سایز درشت استفاده بکنید که حالت فنر به شما میده، فنر نیست ولی پیچش رو به شما میده و یه ایستایی قشنگی به اون قسمت میده. یا اینکه بیایید پارچه رو به مقدار زیاد حلزونی درست بکنید، حلزونی ها رو تعداد زیاد، بعد اون نخ ماهیگیری رو لبش سپیچ کنید، رد کنید، اون طور بدوزید، بعد همه اینا رو بیارید. حالا من خیلی عامیانه میگم، خیلی فنی توضیح نمیدم چون خیلی طول میکشه. بعد بیارید اینا رو کوپه کنید، حالا به هر شکلی که دوست دارید، بعد بیارید نصب کنید روی سرشانه. یا آموزش ریزی هم دادیم نه؟ این قسمت هم که باز داخل ایران قابل اجرا هستش، ولی یه نکته ای که در مورد اینجور لباسا داخل این فشن شو شما میتونی بهش دقت بکنی،
جواهریه که روی لباس دوخته شده. یعنی اول ما میگیم که خب این یه ملیل شکسته دوخته و 4 تا مروارید بس کرده، ولی وقتی لباس رو از نزدیک نگاه میکنید میبینید که واقعا خرج کار گران قیمتی روی لباس کار شده و این ارزش رو برده بالاتر. و علاوه این که طراحی قشنگی هم داره و تقریبا 70% لباس مولاژ زیرساز باکس هم داره. فنردوزی هم که از کمر به بالا کامل همون فنردوزی ها، فنرهای حصیری باید اجرا بشه داخلش. چه لباس قشنگیه، واقعا من اینو لذت بردم ازش. قشنگ حس قدرت، حس انرژی با آدم میده، هم رنگش هم طراحی نوکتیزی که به تعداد خیلی زیاد سر این طراحی های چپ و راست شما داری میبینی. واقعا محال ممکنه یک نفر این لباس رو تو من حالا که اینو پوشیدم مثلا ببینه و خوشش نیاد. قابل اجرا هم هست چون الگوی خاصی نداره، ولی بیشتر بحث اون کاریه که رو تنه انجام شده که من احتمال زیاد میدم این با چسب انجام شده. یعنی اومدن روی پارچه رو چسب مالیدن، خیلی ظریف این کار انجام دادن، من احتمال زیاد میدم. و اکلیل یا چیزی شبیه اکلیل رو روش پاشیدن و اون قسمت هایی که چسب داشته اکلیل رو گرفته به خودش، قسمت هایی که نداشته ریخته. میشه از این روش هم استفاده کرد. اینم بگم من نمیدونم دقیقا چه کاری انجام داده، ولی الان خیلی بداهه این به ذهنم رسید که از این روش میشه استفاده کرد. حالا اینکه چه چسبی میتونید استفاده بکنید تو کلاس 8 ما توضیح دادیم، خیلی هم میدونن چسبایی که برای پنل دوزی ها استفاده میشه. این لباس بسیار لباس قشنگیه، از ظاهر خیلی ساده است، قابل اجراست، ولی یه همچین لباسی که اینقدر بدن نما باشه من توصیه میکنم زیاد دنبال یادگیریش نباشید. زیادم به این فکر نکنید که برم اجرا بزنم، چون مشتری نداره داخل ایران، چون سطح فرهنگی اونها با سطح فرهنگی ما خیلی فرق میکنه. من اولین بگم آقا بد گفتم، نه سطح فرهنگی نه، نوع فرهنگ اونا با نوع فرهنگ ما خیلی فرق میکنه. ماها یه جور دیگه لباس میپوشیم، اونا یه جور دیگه لباس میپوشن. من بعید میدونم تو ایران کسی از یه همچین لباسی استفاده بکنه، ولی از لحاظ فنی قسمت بالاش همش پنل دوزیه که با نخ ماهیگیری شما میتونی اول اینا رو نصب بکنی، بعد با نخ ماهیگیری رودوزی بکنی. کاملا پارچه سازی شده، قشنگ دارم میبینم. یعنی زیرساز پارچه زمینه یه تور ارگانزاه و اومدن اینو خودشون پنل دوزی کردن. دیدید دیگه تو فروشگاه ها میفروشن پنل های آماده پیش و پشته که لباس های فکر میکنم هندی بیشتر تو این سبک هستش و پارچه های هندی مخصوصا شهرهای مرزی من میرم برای آموزش میبینم که این پارچه ها رو میفروشن. قشم هم دیدم، زیاد دیدم، ولی این الان اومده بر حسب نوع طراحی که میخواسته خودش اختصاصی این کار رو انجام داده. عزیزان دنبال دوخت این لباسا نباشید، فقط ببینید و لذت ببرید، خودتون رو درگیرش نکنید زیاد. من میگم آقا الان شما باید اول جایگاه خودتو پیدا کنید. آقا من مقدمجویی که دارم تو حوزه مثلا لباس‌های کژوال روزمره دارم فعالیت میکنم، خب باید از اون پول در بیارم. وقتی پول در آوردم یعنی من یه 4 تا مانتو بدوزم، 4 تا شومیز بدوزم، اونو درست اجرا بکنم، فرینگن نوک نزن میگیرم خفت میکنم. خوشگل نکن، برو بلا. اول از اون پول در میارم، اون پشتوانه مالی خودم رو پر میکنم، تیم سازیمو انجام میدم، بعد تبلیغات میکنم. مثل من الان اون دامن زاگپوزن، لباس زاگپوزنی که تو دفترم هستش، فقط برای قدرت نمایی 1-2 تا کار اینجوری انجام میدم، همین. نه اینکه رو زوم کنم روش، نمیدونم خط تولیدش رو راه بندازم، برم 2 سال آموزش ببینم که چیه یه لباس اینجوری بدوزم. نه این کارو نکنید عزیزان من. سعی کنید اول اون بحث کسب درآمدیه رو به نتیجه برسونید،
بعد برید حالا یه 4 تا کار تزیینی و به قول معروف روکم کنی هم کنارش انجام بدید، مثل این مدل. ببین مدل ساده است، سنگدوزیه های خیلی قشنگی روش انجام شده، ولی یه همچین سبک لباسی رو واقعا هیچ کسی نه تو عروسی، نه تو پارتی، نه توی جشن تولد نمیپوشن. حداقل الان نمیپوشن، شاید 5 سال دیگه مد بشه، اون فرهنگش جا بیافته و پوشیده بشه، ولی الان بار مالی و توزیع درآمدی برای ما نداره. توزیع این رو من میچسبونم به اولین مدلی که دیدید، خب که سریعتر این بحث رو تمومش بکنم براتون. به نظر من تو این عکس داره قدرت پارچه سازی رو به نمایش میذاره، وگرنه زیرساز لباس یه کت ساده است، یا آسین کتی و یه یقه انگلیسی و ولی داره بحث تناقض بین چپ و راست، یعنی غیر قرینه بودن و اینکه هنجار شکنه که اصلا هیچ ارتباطی شما بین چپ و راست لباس نمیبینید. اینا همه فلسفه روانشناسی داره که چه کسی از این لباس ها میخواد استفاده بکنه. معمولا اینجور لباس ها حالت نمادین دارن، بیشتر حالت نمایشیه، یا اینکه یه فلسفه انتقادی پشتشه، یا میخوان یک منظوری رو به جامعه خودشون برسونن و میان یه طراحی هایی رو انجام میدن. ولی کل پارچه این لباس پارچه سازی شده. سمت راستش که شما حالت ریش ریش میبینید، اینا همه کار دسته، با دست انجام میشه. راحت بگم آقا، ما علم انجام این کار رو زیاد نداریم. چرا نداریم؟ چون اصلا قابل مصرف تو جامعه ما نبوده و ما انجامش ندادیم، چون ما پشتوانه مالی نداریم. کسی که میاد یه همچین آزمون و خطایی انجام میده و انقدر کار سنگین، نگاه کنید لباس رو، روی این لباس انجام میده، پشتوانه مالی داره. ماها تو ایران اولویتمون کسب درآمدمونه، نه هنرنمایی که بگیم آقا ما بخوایم چش بازار رو در بیاریم. پس ماها چون نداشتیم متریال، زمینه کاری، بازارش نداریم، تجربه اجرا هم نداریم. حداقل باید 2 بار خراب بکنی تا یاد بگیری دیگه. ما حتی 1 بار هم وقت نکردیم خرابکاری بکنیم. تو این مدل من یه نکته خیلی جالب بذار بهت بگم. ممکنه شما الان به این مدل نگاه کنی بگی آقا واو چقدر قشنگ، من برم اینو بدوزم. ولی من بازاری میدونی چجوری بهش نگاه میکنم؟ زوم میکنم روش، میگم او چه آستین قشنگی، میرم مدل آستینشو برمیدارم، نوع پیلی دادن سرشونه‌شو نگاه میکنم، میبرم روی مدل دیگه پیاده میکنم. این نکته خیلی خیلی مهمه. من تو کلاس 7 اینو کامل توضیح میدم که آقا کپی کاری خودش هنره، به شرطی که بلد باشی چی کار بکنی، خرابکاری نکنی. کسی که میخواد بره الگو برداری کنه، مدل برداره از برندهای دیگه، تا وقتی که داره کلی به مدل نگاه میکنه به هیچ نتیجه‌ای نمیرسه. شما باید موردی، یعنی بری بگی واو عجب جیبی، عجب آستینی، عجب دوختی، بیام از این یه تیکه استفاده کنم تو مدل‌های خودم. اینطوری سعی کنید تو اینترنت مدل‌ها رو نگاه بکنید. مدل خیلی زیاده، اگه بخوام براتون توضیح بدم. من چند تا خط فکری خوب بهت دادم. برو داخل اینترنت بقیه فشن شوهای امسال و سال گذشته رو نگاه کن. ببین از اون مدل‌های خفن که حتی تو اروپا هم هر کسی نمیپوشه، چقدر زرنگی و چه نکته‌ای میتونی برداری، حتی این نکته انقدی بیاری بذاری تو مانتو، بذاری تو شومیز، بذاری تو لباس شبایی که تو ایران پوشیده میشه، همون یه نکته کلی پول برات میاره. بلدی این کارو بکنی؟ نیاز نیست بری کلیتش یاد بگیری. خلاصه کلام، حرف زیاده و وقت کم. عکس هم زیاده، فشن شو هم که ماشاءالله داره تونتون برگزار میشه. فقط ایرانه که از این قضیه جا مونده. اگر نکته آموزشی برات داشت این ویدیو که برات گرفتم، یا استفاده کردی، یه بار دیگه نگاه کن و دوست داشتی که این قضیه ادامه پیدا بکنه، برام کامنت بذار که من ویدیوهای بعدی رو هم برات آماده بکنم.
لایک، کامنت، سابسکرایب یادت نره، اون زنگوله رو هم روشن کن.